در مورد برنامه قسیم با غزال عنایت و گرفتن پول هنگفت در مقابل اجرای نقش کمدی غزال عنایت در این برنامه چه می دانید؟ با بیغش تیوی همراه باشید. سلام دوستان عزیز، به یکی دیگر از ویدیوهای ما خوش آمدید. لطفاً برای حمایت از ما این ویدیو را لایک نموده با دوستانتان شریک سازید و اگر بیننده جدید هستید و تا حال چینل ما را سابسکرایب نکرده اید، لطفاً دکمه سابسکرایب را فشار داده زنگوله را بزنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما آگاه شوید. غزال عنایت، آوازخوان مشهور افغانستان، زاده 7 دسامبر سال 1989 میلادی است. او متولد شهر کابل است و حالا در شهر تورنتوی کشور کانادا زندگی می کند. غزال عنایت یکی از چهره ها و آوازخوان های جنجالی افغانستان است که شهرت او در شبکه های اجتماعی زبان زده همه دوستداران موسیقی افغانستان می باشد. غزال عنایت در اوائل با نظیر خارا چندین آهنگ مشترک داشت که در آن زمان غزال چهره خود را از کمره پنهان می نمود، اما چند سال اخیر غزال عنایت با آهنگ های جدید و همچنان چهره نمایی در مقابل کمره و علاقمندان خود توانست خود را به اوج شهرت برساند. او یگانه آوازخوان زن افغانستان است که یکی از آهنگهایش تقریباً 20 میلیون ویو را در یوتیوب کسب کرده است که به مراتب بیشتر از شهرت آهنگهای آریانا سعید می باشد. اما در این اواخر برنامه جالب او همراه با قسیم ابراهیمی توجه همگان را به خود جلب نموده است. غزال عنایت در این برنامه نقش کمدی را بازی می کند. در این نقش چنان مهارت از خود نشان می دهد که گویا سالها در برنامه های تئاتر و کمدی نقش بازی کرده است. سوال قابل بحث اینجاست که آیا این نقش بازی کردن ها و مهمان شدن ها در برنامه های تلویزیون طلوع مفاد مادی برای غزال عنایت دارد یا خیر؟ در جواب باید گفت غزال عنایت شاید از این نقش پول هنگفتی را به دست آورده باشد، زیرا هنرمندان امروزی هیچ کاری را در صورتی که مفاد مادی نداشته باشد انجام نمی دهند. و اینکه غزال عنایت چه مقدار پول از این برنامه و نقش بازی کردن گرفته است معلوم نیست، اما باید بدانیم که برنامه های تلویزیونی اهداف مادی دارند و تا نفعشان نباشد هیچ برنامه ای را طرح‌ریزی نمی کند. نظر شما دوستان عزیز در این مورد چیست؟ لطفاً نظریاتتان را با ما در کامنت شریک سازید.